تاجیکیم و تاجیک خواهم ماند. در میهن ما در بخشی از سرزمین‌های زیست تاجیکان، مخصوصاً در خراسان و بعضی از مناطق فرارود، افزون از بیگانگان و شمار از خود تاجیکان کوشش دارند که هر گونه شود بحثی هویت تاجیک را به کجراه برند و به واژگان چون فارسیوان، خراسانی، تورانی، سکایی و سغدی یا هر چیز دیگر تاکید می نمایند. میخواهند هر چیز دیگر بگوییم اما واژه تاجیک را به کار نبریم. این کوتاه خردان به اینکه تاجیک ملت باشد درست باور ندارند. می نویسند، شک تولید می کنند و ادعا می کنند که نام تاجیک کدام ریشه و سابقه درستی تاریخ و فرهنگی ندارد. هزاران نام دیگر را ردیف می کنند تا از همین نام، از همین هویت صرف نظر کنیم. دوم اینکه تاجیک بودن و تاجیک گفتن نسبت به فارسیوان و خراسانی و هر نام دیگر از گسترده کار سیاسیشان به لحاظ عددی میکاهد. در بخش از سرزمین های تاجیکان که با نام جعلی افغانستان هست به تاجیکان میگویند و تلقین دارند که اگر قرار باشد خود را افغان نمیگوید بهتر میدانند واژه فارسیوان و خراسانی. و در فرارودان بعضی ها هرچند شماری اندک هستند ولی به هر حال ادعا بران دارند که تاجیکان فرارود تورانی نامی هویت خویش سازند. تحلیلشان این است که فارسیوان و خراسانی مردمانی بیشتر را در بر میگیرد و میگویند که تاجیک صرف به یک قوم مربوط می شود. خود این قوم چندان التفات به نام و هویت خود ندارد و بیشتر در هویت‌های محلیشان خود را معرفی میکنند. پس بهتر است بجای هویت تاجیک به هویت دیگر تمرکز کنیم. تاجیک بودن را به چاه فراموشی بیافکنیم. دیدگاه من این است که هیچ یک از این هویت‌های نام برده شده نمیتوانند جایگزین تاجیک شوند، چون نه همه تاجیکان فارسی زبان هستند و نه همه تاجیکان سغدی یا سکایی یا تورانی، نه همه تاجیکان از خراسان هستند و نه همه تاجیکان پارت هستند. هیچ یک از این هویت‌ها نمیتواند ما را به هم بیاورد جز واژه تاجیک. فشرده این که ما نمیتوانیم و نباید از هویت تاجیک خود بگذریم. اصلترین تعریف هستی و حضور ما در میان اقوام دیگر تاجیک بودن ماست. این خیال است و محال است و جنون که کسی بخواهد هویت ملی ما را از میان بردارد. امروز تاجیک بودن، تاجیک ماندن، خود را تاجیک خواندن یک مسئله بسیار مهم و حیاتی است برای ما. ضربه زدن به این هویت و مخالفی آن بودن دشمنی جبران ناپذیر است با همین مردمی که با نام تاجیک است، که در تاجیکستان و فرارود و خراسان و تمام جهان حضور دارد. ما پیش از این آریایی، ایرانی، تورانی، دهقان و با نامهای دیگر یاد شدیم. البته تمام این نامها و هویتها از ماست. ما میتوانیم بگوییم ایرانی هستیم. همین حوزه زیست ما که خراسان و فرارود خوانده شده است شرق ایران بزرگ تاریخی بود. ما همان قدر مالک و صاحب نام ایران هستیم که کشور ایران کنونی است. اما مسئله این نیست. مسئله این است که ما در یک روند تاریخی بر بنیاد رشد متعدد انسانی، اقتصادی، فرهنگی، زبان، جغرافیا، سیاسی و غیره در مقایسه و در کنار اقوام دیگر به یک هویت خاص باز تعریف و بازشناسی شده ایم. صدها سال است که هم دیگران ما را تاجیک خواندند هم خود ما خود را تاجیک خواندیم، یعنی ایرانی اصیل و بومی که در قلمرو زیست نیاکان خود از هزاران سال به این سو زندگی می کند و کنون متاسفانه به چندین کشور تجزیه شده ایم. در همه کشورهایی که در این قلمرو ساخته شدند چندین قوم و تبار به سر میبرند. ما در همه این کشورها امروز با نام تاجیک خوانده میشویم. در خراسان تاجیک است، در تاجیکستان تاجیک است، در ازبکستان تاجیک است، در قرقیزستان تاجیک است، در پاکستان، در چین تاجیک است، در بسیار جایهای دیگر نیز تاجیکان هستند. با وصف همه هویت‌های متفاوت دیگری که در هر کشور و منطقه دارند تاجیک می باشند و خود را تاجیک می خوانند. نه فارسیوان و نه خراسانی بودن و نه هیچ چیز دیگر نمی تواند باعث شود خود را تاجیک ندانیم و تاجیک نخوانیم. ده ها هویت قدیمتر و نوین دیگر داریم اما امروز اصل و اساسی ما تاجیکیت ماست.
تاجیکیت موجودیت انسانی و فرهنگی کنونی ما را با درخشان ترین وجه تعریف می کند. کسانی که می کوشند با هزار بهانه این هویت را از ما بگیرند دشمنترین کسانی برای ما هستند، چه به بهانه صرف انسان بودند، چه به بهانه دینی، چه به بهانه پارسی زبان بودند، چه به بهانه خراسانی بودند، چه به بهانه افغان بودند، چه به هر بهانه دیگری که به این هویت تاجیک ما میتازند و آن را حقیر و کوچک و به اهمیت جلوه میدهند و از ما میخواهند که بر تاجیک بودن خود پافشاری نکنیم. در واقع خانه هستی ما را ویران میکنند، از ما یک مردمی به هویت و باخته و سرگردان میسازند. این دوستی نیست، دشمنی آشکاراست با ما. هرچی بگویند، هرچی بنویسند، هرچی قیافه های رنگ و برنگ را به خود بگیرند، من میگویم تاجیکم، با تاجیکانم زندم. همین تعریف من است، همین شعار من است، همین عشق من است. تاجیکم من. شنو ای بدگهر فریاد و سوز و درد و آوازم، که تا جان در بدن دارم فقط تاجیک میمانم. نمیگذارم کسی بر عشق پاک من کند تحقیر، زبون می سازمش هر دم فقط تاجیک میمانم.